تیتر اول امشب: فقط 10 روز دیگر تا انتخابات تاریخی آمریکا باقی است. دونالد ترامپ در فلوریدا رأی داد. مشارکت بی سابقه آمریکایی‌ها در رأیگیری‌های پیش از موعد. مصاحبه اختصاصی تیتر اول با یکی از نامزدهای ریاست جمهوری آمریکا و معاونش: چرا در رسانه‌ها از نامزدهای غیر دموکرات و جمهوری‌خواه حرف چندانی زده نمی‌شود؟ و 2 ماه بعد از افشاگری‌ها از موج آزارهای جنسی در ایران، حالا ماجرای آیدین آغداشلو با انتشار در صفحه 1 نیویورک تایمز جهانی شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. فقط 10 روز دیگه تا انتخابات آمریکا باقی مونده. ساعتی پیش دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا که به فلوریدا رفته بود، در پالم بیچ در یک حوزه رأیگیری زودهنگام رأیش رو به صندوق انداخت. اینجوری رأی دادن امنیت زیادی داره. من میتونم بهتون بگم که خیلی بیشتر از رأی پستی امنیت داره. خب وقتی رأی پستی میدین تا این حد همه چیز طبق روال و ملاحظات امنیتی نیست. مسئولین این صندوق خیلی خوب کار میکنن و این افتخاریه که در انتخابات شرکت کنید. تا اینجا هم بیش از 50 میلیون نفر چه به صورت پستی و چه به صورت حضوری پیش از موعد اصلی رأی‌هاشون رو دادن. مشارکتی بی سابقه در انتخابات. در طول نیم ساعت آینده گروهی از بهترین کارشناسان خبرنگاران با ما خواهند بود. اول از همه بریم به میامی. همکارم بهاره خدابنده از این شهر با ماست تا از آخرین ها و تازه ترین ها از انتخابات آمریکا بهمون بگه. بهاره. سلام فرداد، ما الان در پارکینگ دانشگاه بین‌المللی فلوریدا هستیم. چیزی که پشت سر من شاهدش هستید استیجیه که گذاشتن برای اوباما که 2 ساعت آینده قرار هست که اینجا حاضر بشه و سخنرانی بکنه. کمپین‌های دموکرات‌ها همونطور که می‌دونید رلی‌هاشون، گردهمایی‌هاشون امسال متفاوت با سال‌های دیگه است. با توجه به فشاری که به خاطر ویروس کرونا دارن بر دونالد ترامپ میارن، میخوان مطمئن بشن که نکاتی رو رعایت بکنن. برای همین هم از پارکینگ‌های اینطوری استفاده می‌کنن. این کسایی که پشت سر من می‌بینید قبلا ثبت نام کردن و قبلا جاشون رزرو شده، فقط میتونن اینجا بیا ماشینشون رو پارک بکنن و در نزدیکی ماشینشون به سخنرانی اوباما که در حمایت از بایدن و کامالا هریس الان داره کمپین میکنه گوش بدن. حتی به مایی که خبرنگار هستیم هم اجازه نمیدن که خیلی از ماشین خودمون فاصله بگیریم. میدونیم که تاکید اوباما و همینطور بایدن که امروز خودش در پنسیلوانیا داره سخنرانی میکنه و کمپینش ادامه میده، بر این هست که مردم رو از فلوریدا دعوت بکنه که بیرون بیان و تا میتونن زود هنگام در انتخابات شرکت بکنن. با توجه به اینکه در سال 2016 اختلاف بین دونالد ترامپ و کلینتون فقط 2% بوده، رقابت بسیار فشرده است. این را در نظرسنجی ها هم می‌بینیم. هرچند بایدن فقط 3% با 3 امتیاز در واقع از دونالد ترامپ جلوه و این اختلاف بسیار کمه. برای همین هر دو تا کاندید دارن تا جایی که میتونن در توانشون هست روی فلوریدا انرژی میذارن که رأی این ایالت رو به دست بیارن. ممنونم از تو بهاره خدابنده در میامی فلوریدا. با ما یکی دیگر از ایالت‌های بسیار حساس، ایالت کارولینای شمالی هست. هرچند کم و بیش جمهوری خواهان در این ایالت به صورت سنتی توفیق دارند، اما این بار رقابت بسیار نزدیک است. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از کارولینای شمالی، جایی که انتظار میره تا دقایق دیگر دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در جمع طرفدارانش حاضر بشه. در گوشه دیگر از ایالات متحده آمریکا تصاویر زنده داریم از نیویورک، جایی که رأیگیری زودهنگام در این ایالت هم شروع شده. همونطور که می‌بینید در یکی از حوزه‌های رأیگیری تعدادی از شهروندان آمریکا برای انتخابات ریاست جمهوری آمریکا از همین حالا به پای صندوق‌های رأی رفتن. خیلی اوقات مردم از ما خبرنگاران میپرسن چطوره که همیشه فقط 2 نفر از حزب جمهوریخواه و دموکرات با هم رقابت میکنن. واقعیت اینه که اینطور نیست. جمهوریخواهان در طیف راست و دموکرات‌ها در طیف چپ بخش بزرگی از گرایش‌های سیاسی رو پوشش میدن، اما احزاب و نامزدهای دیگری هم در رقابت‌های انتخاباتی هستند. امشب مهمترین حزب سوم آمریکا رو زیر ذره بین میبریم. شاید فکر کنید ترامپ و بایدن تنها نامزدهای ریاست جمهوری آمریکا هستند. اگر اینطوریه باید بگم که اشتباه میکنید. 10 کاندید دیگه از احزاب مختلف در این انتخابات شرکت میکنن، ولی چون به طور سنتی در تاریخ معاصر همیشه رقابت اصلی بین 2 حزب دموکرات و جمهوری خواه بوده، خیلی خبری از احزاب و نامزدهای دیگه منتشر نمیشه. اما یک حزب سومی هست که در دهه‌های اخیر توفیقی نسبی داشته و تنها حزبیه که در تمام 50 ایالت آمریکا و همینطور واشنگتن دی سی روی برگه های رأی هست.
حزب لیبرتاریان. طرفداران این حزب به آزادی حداکثری افراد و دخالت حداقلی دولت معتقدند. میگن دولت نباید در کارهایی مثل تحصیلات، نظام بهداشتی، مالکیت اسلحه، ازدواج یا تجارت دخالت کنه. میگن هر کس مالک تن و اموال خودشه و تا زمانی که به اموال و جان کسی تعرض نکردید، دولت حق نداره در کار شما دخالت کنه. به طور کلی با مالیات مخالفن و میخوان که ایالات متحده در کشورهای دیگه هیچ دخالتی نکنه، به خصوص دخالت نظامی. از نظر سیاست‌های اقتصادی شبیه جمهوری خواهان و از نظر سیاست‌های اجتماعی کم و بیش شبیه دموکرات‌ها. البته در هر دو مورد افراطی تر. مثلا اگر دموکرات‌ها با آزادی ماریجوانا موافقن، لیبرتاریان ها با آزادی همه نوع مواد مخدری موافقند و اگر جمهوری خواهان با مالیات و ضوابط زیاد دولتی مشکل دارند، لیبرتاریان ها به کل با مالیات و ضابط مشکل دارند. این علاقه افراطی به آزادی مخالفان زیادی هم داره که میگن بدون دخالت دولت هرج و مرج، نابرابری و تبعیض کشور رو فرا میگیره یا محیط زیست بدون نظارت دولت نابود میشه. بعضی از جمهوری خواهان هم گاهی خودشون رو متمایل به لیبرتاریان ها توصیف کردن و میکنن. معروف ترینشون ران پال، نماینده سابق جمهوری خواه و نامزد انتخابات ریاست جمهوری بود که تا آستانه کسب نامزدی حزب جمهوری خواه هم پیش رفت. پسرش رند پال در کنار توماس مسی و جاستین آماش سه چهره معروف کنگره با گرایش‌های لیبرتاریانی هستند. حتی رونالد ریگان رئیس جمهوری سابق آمریکا هم میگفت که یک لیبرتاریانه. روحیه ضد دولتی، آزادیخواهانه و سرکش این حزب ریشه در اندیشه‌های بنیانگذاران آمریکا و اعتقاد به فردگرایی و عینیت‌گرایی و بازار آزاد داره. توی انتخابات 2016 این حزب با حدود 4.5 میلیون رأی 3.27% آرای کل کشور رو به دست آورد. هرچند تقریبا شکی نیست که لیبرتاریان ها این بار هم نمیتونن برنده انتخابات ریاست جمهوری آمریکا بشن، اما به عنوان تنها حزب سوم جدی در آمریکا امید دارن که بتونن آروم آروم رای دهندگانی که از دو حزب اصلی رونده شدن رو جذب خودشون کنن. باز هم تصاویر زنده داریم از لامبرتون در کارولینای شمالی، جایی که دونالد ترامپ همین حالا در جمع طرفدارانش حاضر شد. رئیس جمهوری آمریکا بود در کارولینای شمالی. پیشتر با جورج جرگنسن، نامزد حزب لیبرتاریان برای ریاست جمهوری آمریکا، گفتگوی اختصاصی انجام دادم و اول ازش پرسیدم چرا بسیاری در آمریکا و حتی بیشتر از اون در خارج از این کشور اطلاع چندانی درباره این حزب ندارن. به نظرم رسانه‌ها کارشون رو درست انجام نمیدن. اینم در نظر داشته باشین که رسانه مجبور نیست با ما موافق باشه یا طرفدار ما باشه. اما فکر می‌کنم باید وجود یک کاندید سوم در انتخابات و روی برگه رأی‌گیری پوشش خبری داده بشه و رسانه‌ها باید این رو به اطلاع مخاطبینشون برسونن. وظیفه رسانه همینه که به مردم اطلاع رسانی کنه. خیلی وقتا کسانی رو می‌بینیم که میگن چی؟ یعنی یه گزینه دیگه هم هست؟ از شنیدن شوکه میشن. اگه بخواید یه تصویر کلی به ما بدید در مقایسه با دو حزب اصلی دیگر در آمریکا، یعنی جمهوری خواهان و دموکرات‌ها، حزب شما کجا ایستاده؟ چه تفاوتی دارید با این دو حزب اصلی؟ اول از همه دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها رو توی یه دسته قرار میدم. اونا فکر میکنن که بهتر از ما میدونن که چطور پولمون رو خرج کنیم، چطور تصمیم گیری کنیم و از این دست. اما لیبرتاریان‌ها معتقدن که مردم خودشون باید تصمیم گیرنده باشن و همه باید بتونن تصمیم‌های متفاوتی بگیرن. بذارین براتون یه مثال بزنم. در زمینه تحصیلات، از نگاه دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها، اگر شما برفرض میخواین فرزندتون رو به مدرسه مذهبی بفرستید ولی همسایه‌تون این رو نمیخواد، باید براش مبارزه کنید. هر دوی شما باید از کاندید مورد نظرتون حمایت کنید، هزینه کنید، آشنایانتون رو به رأی دادن تشویق کنید، تبلیغ کنید و روز انتخابات یکی از شما برنده و دیگری بازنده است و هر دو مجبورین زیر نظر یک سیستم زندگی کنید. اما از نظر لیبرتاریانا هزینه‌ای نمی‌کنین و اگر بخواید شما میتونید فرزندتون رو به مدرسه مذهبی بفرستید، همسایه‌تون هم میتونه فرزندش رو به مدرسه غیر مذهبی بفرسته. بنابراین میتونین با هم کنار بیاین به جایی که سر هر تصمیمی با هم مبارزه کنین. بذار در مورد سیاست خارجی حرف بزنیم. میدونم که حزب شما خیلی مشتاق به مداخله ایالات متحده در کشورهای دیگر نیست، اما خیلی ها میگن اگر به خاطر دخالت‌های آمریکا نبود، شاید دنیای امروز ما بعد از جنگ جهانی دوم شکل دیگری پیدا می‌کرد. اول اینکه بعضیا موافق شرکت در جنگ جهانی دوم هستن و بعضیا هم نه. خیلی از تاریخ‌دانان میگن ژاپن به خاطر سیاست‌های تعرفه و تجارتمون ما رو بمباران کرد. پس اگه سیاست تجارت ما مناسب بود و تجارت آزاد داشتیم، شاید اصلا بمباران نمی‌کردن.
در واقع الان ژاپن ما رو هیچ وقت بمباران نمیکنه، چون تویوتا و هونداهای زیادی ازشون میخریم. شما بهترین مشتریتون رو نابود نمیکنین. منم میخوام تجارت آزاد با دنیا داشته باشیم، تو مورد حمله قرار نگیرید. ولی باید بگم که مهم نیست ما چیکار میکنیم. اگر جایی مداخله کنین، موجب ناخشنودی طرف دیگه‌ای میشیم. الان رئیس جمهور ترامپ موافقتنامه صلحش رو به رخ میکشه. ولی همه از این موافقتنامه خوشحال نیستن. بنابراین مهم نیست چه میکنین. یه جایی دشمن تراشی میکنین. من به آمریکایی‌ها گفتم که میخوام آمریکا رو به یک سوئیس بزرگ تبدیل کنم، مسلح و بی‌طرف، تا از مرزامون دفاع کنیم، همسایه خوبی برای بقیه دنیا باشیم و همینطور به دنبال صلح باشیم. اجازه بدید در مورد تحریم‌ها ازتون بپرسم. میدونید که الان دولت آمریکا تحریم‌های سنگینی روی ایران گذاشته. آیا یک رئیس جمهور لیبرتریان اگر شما در کاخ سفید بودید هم چنین کاری میکرد و فکر میکنید که آیا تحریم‌ها مؤثر هستند برای تغییر رفتار رژیم‌های مثل جمهوری اسلامی؟ به هیچ وجه. به نظرم این ما رو به یک قلدر تبدیل میکنه و کشورها رو از دست ما عصبانی میکنه. ولی درست میگین، کشورهایی دیکتاتور با تعرفه و بی‌انصاف خواهند بود. ولی این دلیل نمیشه که ما خوب نباشیم و نذاریم شهروندان ما با بقیه تجارت کنن. به نظرم تحریم موجب دردسره. یکی از سیاست‌هایی که آقای ترامپ در همون روزهای اول ورودش به کاخ سفید اعمال کرد، محدودیت صدور روادید برای چند کشور از جمله ایران بود. نظر شما در مورد این محدودیت‌ها چیه؟ به نظرم مرزها مثل دوران قبل از 1920 وقتی پدر بزرگ و مادر بزرگ من به اینجا اومدن باید باز باشن. مهاجرتی که آمریکا رو بزرگ کرده. اگه به تولید ناخالص داخلی هم نگاه کنین، می‌بینین که با ورود مهاجرین تولید ناخالص داخلی هم افزایش پیدا میکنه. خیلی ها از جرم و جنایت شکایت میکنن. ولی کسانی که خارج از اینجا دنیا آمدن کمتر قانون شکنی میکنن تا خود آمریکایی‌های متولد اینجا. به نظرم خیلی ناخوشاینده که به پناهجوها اجازه ورود به کشور داده نمیشه، در صورتی که احتمالاً همین پناهجوها هستن که به ما کمک کردن. باید پذیراشون باشیم. اونا ارزش‌های آمریکایی رو دارن و به کشور ما کمک میکنن. از اسپایک کوهن، نامزد معاونت ریاست جمهوری لیبرتاریان ها هم پرسیدم تفاوت اصلی لیبرتاریان ها با دموکرات ها و جمهوری خواه چیه؟ ما برخلاف مخالفانمون معتقدیم که مردم در آزادی کامل بهترین ها رو میتونن ارائه کنن. ما حالا میدونیم که زندگی در سلطه یک سیستم مرکزی و در کنترل دولت چجوریه. هزینه زندگی همینطور از کنترل خارج میشه. برخورد پلیس خشونت‌آمیزتر و نظامی‌تر میشه و مسئولیتی هم به گردن نمیگیره. مردم به خاطر جرایم خرد زندانی میشن که از اول هم نباید خلاف قانون بود. زندگی کسایی نابود میشه که توانایی قدرت مقابله رو ندارن و البته ثروت دوستان میلیاردر سیستم همیشه رو به افزایشه، حتی تو این اوضاع وخیم. حالا تو بدترین بحران اقتصادی زندگیمون هستیم، ولی در عین حال قیمت سهام‌ها در بیشترین حالتشون قرار گرفته. حزب لیبرتریان متوجه است که دیگه باید این سیستم دزدی و کشتار رو تموم کنه. راهش هم اینه که قدرت، آزادی و ثروتی که از مردم دزدیده شده از دست سیاستمدارها و دوستاشون گرفته بشه و به مردم برگردونده بشه. حزب ما در آمریکا و همینطور در سراسر دنیا به این معتقده. حزب لیبرتریان بریتانیا هم باورش همینه که باید قدرت رو از دست قدرتمندان بگیریم و به مالک اصلی یعنی مردم برگردونیم. به نظر شما آیا تحریم ها برای تغییر رفتار حکومتی مثل جمهوری اسلامی مؤثرن؟ تحریم ها فقط دو نتیجه دارند. یک، باعث میشه قشر فقیر از گرسنگی بمیره و دو، روابط کم باقی مونده بین دو کشور رو هم از بین میبره تا راه رو برای جنگ هموار کنه. ما دیدیم که تحریم ها چه نتیجه‌ای تو کشورهای مثل کوبا، کره شمالی و ایران داشته. تحریم این کشورها رو ضعیف‌تر نکرده، بلکه برعکس قوی‌ترشون کرده، چون جلوی اونهایی که تلاش کردن با این رژیم ها مقابله کنن هم گرفته شده. اینها مردم رو از گرسنگی میکشه، چون تنها مواد غذایی که وارد کشور میشه هم در کنترل رژیمه. تحریم ها همینطور روابط فرهنگی، اقتصادی، مالی و دوستانه رو از بین میبره. روابطی که وجودشون میتونه بروز اختلاف ها رو بگیره. اگر الان قدرت در دست من یا جو جورگنس بود، اولین کاری که میکردیم برقراری ارتباط با مردم ایران، کوبا و کره شمالی بود. مردم این کشورها مسلما نمیخوان اونطور زندگی کنن. این رژیم کشورشونه که میخواد زندگی اونها اینطور باشه و سیاست ما در برخورد باهاشون هم همین کار رو براشون راحت تر میکنه.
احتمالاً به یاد دارید درست 2 ماه پیش بود که خبر موج تعرض‌های جنسی در ایران و اتهامات علیه آیدین آغداشلو رو در همین برنامه پوشش دادیم. حالا این خبر ابعادی جهانی پیدا کرده و به صفحه اول نیویورک تایمز هم رسیده. فرناز فصیحی خبرنگار نیویورک تایمز به سراغ 13 زن که مدعیان قربانی تعرض جنسی آیدین آغداشلو بودن رفته. 10 زن که قبلا شاگرد این نقاش مشهور بودن هم گفتن که کم و بیش از رفتار جنسی آقای آغداشلو با خبر بودن. یکی از این زنان سارا امتعلی بود. اجازه بدید دوباره بخشی از حرفای خانم امتعلی رو در اولین مصاحبه تلویزیونیش ببینیم. من با علم به این که میدونم اسمم تا مدت‌های زیادی زیر سایه این مسئله خواهد بود، با این حال تصمیم گرفتم که نزد وجدان خودم اون فرد ترسوی عافیت طلب نباشم و بیام موضوع رو علنی کنم. خب فرناز فصیحی خبرنگار نیویورک تایمز که این گزارش رو نوشته از نیویورک با ماست. یکم جلوتر با خانم امتعلی هم دوباره صحبت خواهیم کرد. خانم فصیحی، اول میخوام بهتون تبریک بگم، گزارشی دقیق و مفصل هست با کلی تحقیقات. یک دشواری که به نظر در بین روزنامه‌نگاران هست، حتی در داستان حرکت میتو در آمریکا هم بود، این بود که برای سالها زنان زیادی و طبیعتا مردانی هم از تجربیات تلخشون میگفتند ولی به رسانه‌های جریان اصلی نمیرفت، چون به هر حال شما بهتر از من میدونید چه دشواری‌های حقوقی و سردبیری داره پوشش دادن چنین خبرهایی. شما که مثل همکاران دیگرتون در بخش انگلیسی نیویورک تایمز این شجاعت رو به خرج دادید و این خبر رو پوشش دادید، برامون تشریح بکنید که چه دشواری‌هایی داره از نظر سردبیری و حقوقی و با این وجود چقدر مهم هستش که پوشش داده بشه به این جور خبرها. سلام فردا جان، ممنون از دعوتت و توجهت به این گزارش. همینطور که شما اشاره کردید، مسائل تعرضات جنسی و سوء استفاده‌های جنسی مسئله خیلی حساسی هست، هم برای این خانم‌هایی که بازگو می‌کنن در چه جامعه آمریکا چه در جامعه‌های محافظه‌کاری مثل ایران، و هم برای خبرنگارهایی که پوشش میدن و مطبوعاتی که قبول می‌کنن که یعنی مطبوعاتی که سعی می‌کنند که این گزارشات رو تهیه بکنن و به استانداردهای خبری. و در مورد ما هم همینطور بود. من در ماه اوت همونطور که شما اشاره کردین با موج من هم در ایران، وقتی که در شبکات اجتماعی و توییت خانم سارا امتعلی در مورد آقای آغداشلو، اتهاماتی که به آقای آغداشلو زده شد، من شروع به تحقیق کردم و البته که باید این تحقیقات با استانداردهای خبری و استانداردهای اخلاقی نیویورک تایمز مثل تمام مقالات میتو ما به اون استانداردها میرسید. و این در درجه اول این بود که من خانم‌هایی رو که اتهاماتی داشتن رو خودم پیدا می‌کردم و با خودم مصاحبه می‌کردم، نقل قول نمی بود. و بعد تعدادی که بود و اینکه من به همونطور تو مقاله اشاره شد به 45 نفر از گالریدارها، افرادی که در جامعه هنری ایران هستن، شاگردای ایشون، و یک نفر که خانومی که 12 سال تدریس می‌کردن در کارگاه آقای آغداشلو هم کنارشون، با اونها که صحبت کردم همه میگفتن که ما از سوء رفتارهای آقای آغداشلو با شاگردانش همه خبر داشتند در جامعه هنری ایران. و خب این شد که ما تصمیم گرفتیم که این گزارش رو تهیه بکنیم، به دلیل اینکه به نظر اومد که هم در جنبش من هم یک نقطه عطفی بود برای ایران و هم در اینکه به هر حال زن‌ها این شجاعت رو پیدا کرده بودن که اگر اتهامی یا اعتراضی به یک چهره مشهور دارند اون رو به زبون بیارن و ساکت نباشند. ممنونم از شما. فرناز فصیحی خبرنگار نیویورک تایمز از شهر نیویورک با ما. سارا امتعلی متخصص آموزش و یکی از کسانی که ابتدا تجربه خودش رو از این آزارهای جنسی منتشر کرد از مریلند آمریکا با ماست. خیلی ممنونم از شما که دوباره دعوت ما رو پذیرفتید. در این حدود 2 ماهی که از توییت شما میگذره کلی تحولات داشتیم، الان ابعاد جهانی پیدا کرده. از تجربتون بگین در این 2 ماه که چه بر شما گذشت. سلام میکنم به شما و جا داره که در ابتدا از شما تشکر کنم که پیش و بیش از همه رسانه‌های فارسی زبان به این جریان پرداختین و باعث شدین که نه فقط توجه مردم به مسئله آزار جنسی جلب بشه و بستر برای گفتگوی عمومی در این خصوص فراهم بشه، بلکه حتی رسانه‌های انگلیسی زبان هم به این موضوع بپردازن و کار به جایی برسه که همطور که خانم نویسنده گزارش اعلام کردن، خانم فصیحی اعلام کردن، 45 نفر با نیویورک تایمز در خصوص موضوع مصاحبه کنن.
البته این رو هم اشاره بکنم که من بخش کوچکی از این جریان هستم و خوشبختانه این شانس و امکان رو هم دارم که بتونم به صورت عمومی درباره این موضوع صحبت کنم. مطمئنم که زنان و البته مردان زیادی هم در ایران هستن که نه درباره این کیس خاص که به طور کلی در معرض تعرض بودن و گزارش‌های از این دست، تلاش‌های اهالی رسانه در این خصوص میتونه اونها رو بهشون کمک کنه که با موضوع مواجه بشن و حتی مسئله رو بیان کنن. این در واقع لازمه مواجهه عمومی با موضوع هستش. فعالیت رسانه‌ای شبیه کاری که شما میکنید و کاری که خانم فصیحی انجام دادن. من میخواستم به این نکته اشاره بکنم که در تمام این مدت و این 2 ماه من با وجود حمایت‌هایی که از جانب دوستان و نزدیکان و اعضای خانواده‌ام میگرفتم، همچنان اضطراب و فشار مهمترین در واقع بخش مشخص این روزها برای من بود. نگرانی بابت دروغگو انگاشته شدن و باور نشدن. من پیام‌های زیادی حاوی قربانی نکوهی و انکار دریافت می‌کردم. روزهای اول این نگاه غیر منصفانه به شدت من رو ناراحت و گاهی خشمگین می‌کرد و همین باعث شد که من به این فکر کنم که تمایل به سرزنش قربانی، انکار اتفاق و ایستادن در کنار آزارگر از کجا میاد و شروع کردم جستجو در این مورد و متوجه شدم که این تنها دغدغه من نیست و مورد توجه روانشناسان قرار گرفته. نتیجه پژوهش‌های اونها پاسخ روشنی به این سوال میده که این که افراد عموماً تمایل دارن تصور کنن دنیا بر مدار عدالت و انصاف میگرده و یک رابطه علی معلولی بین ها برقراره و خلاصه من متوجه شدم که این انکار و واکنش های از این دست یک در واقع واکنش روانی به موضوع برای اینکه ما احساس بکنیم که در جامعه غیر سالم و در جامعه ترسناکی زندگی نمی کنیم و درک این سازوکار ذهنی برای خود من خیلی آرام بخش بود. اون خشم و عصبانیت رو از بین برد و به یادم آورد که خود منم روزی در این جایگاه بودم و از این جایگاه به موضوع نگاه می‌کردم و حتی تا همین چند سال پیش برای نجات روانم در واقع تلاش می‌کردم فرد آزارگر رو با چیزهای غیر از آزاری که به من رسونده به یاد بیارم و به خودم بگم که لابد منم در ایجاد فضایی که به تعرض منجر شده مقصر بودم و خب خوشبختانه الان میدونم که اینطور نیست. سپاسگزارم از شما سارا امتعلی در مریلند. میدونم که شجاعت شما باعث شده که زنان بسیاری دیگری همین جرأت رو پیدا بکنن تا از تجربیات دشوارشون بگن. هفته پیش مهدی امین 58 ساله از مخالفان جمهوری اسلامی در منزل خودش در تورنتو به قتل رسید. پلیس کانادا از کسانی که در نزدیکی محل قتل آقای امین در تورنتو زندگی می‌کنند خواسته هر مورد مشکوکی که مشاهده کردن و یا دوربین‌های مداربسته ساختمان‌های اونها ثبت شده رو به دایره جنایی پلیس اطلاع بدن. همکارم محمد تاجدولتی از تورنتو و مقابل منزل مهدی امین همراه ماست. آقای تاجدولتی، از تازه ترین ها بهمون بگید، میدونم که اطلاعات جدیدی به دست آوردید. فرداد، الان دقیقاً 72 ساعت از زمانی میگذره که پلیس منطقه یورک به این ساختمون در شماره 119 این خیابون وارد شده و جسد مهدی امین رو پیدا کرد. دیشب جمعه شب پلیس منطقه یورک دومین اطلاعیه خودش رو منتشر کرد و در اون برای اولین بار هویت واقعی مقتول رو اعلام کرد. محمد مهدی امین صادقیه 58 ساله. همین الان که من با شما صحبت میکنم پشت سر من کارآگاهان جنایی پلیس همچنان مشغول بازرسی و نمونه برداری از شواهد صحنه جنایت اینجا هستند. همین لحظه که باز با شما صحبت میکنم ماموران پلیس در اطراف این منطقه به در خونه ها دارن مراجعه میکنن و از همسایه هایی که اینجا هستن دارن پرسجو میکنن که آیا واقعی مشکوکی، رفتار مشکوکی رو دیدن یا ندیدن. در طول این مدت سوال های زیادی در مورد این قتل مطرح میشه، از جمله این که چرا اتومبیل هوندای SUV متعلق به محمد مهدی امین اینجا توسط قاتل یا قاتلان از گاراژی که پشت این کامیون وجود داره ربوده شده. چه اتفاقی افتاده در این منزل در زمان قتل؟ آیا قاتل یا قاتلان نمیتونستن چرا به صورت عادی از در ورودی و اصلی این ساختمان خارج بشن و اومدن از در گاراژ
اتومبیل او رو دزدیدن؟ آیا وسایلی رو از این خونه منتقل دادن؟ آیا درگیری ایجاد شده بوده که اینا نمیتونستن به صورت عادی تو خیابون بیان و مجبور بودن که با اتومبیل برن؟ همه این سوالها و سوالهای زیادی دیگه همچنان بی‌پاسخ هست تا زمانی که تحقیقات پلیس جنایی تموم بشه، مسئله گزارش پزشکی قانونی در مورد جسد بره به اداره پلیس و بعد پلیس به طور رسمی انگیزه ها و چگونگی این قتل رو که الان به هر حال مسئله اول در جامعه ایرانی کانادایی هست رو بتونه روشن بکنه. اما هنوز باید صبر کرد و منتظر نتیجه گزارشات شد. ممنونم از تو محمد تاج دولتی از تورنتو. با ما میدونم که این خبر مهم رو از نزدیک دنبال خواهی کرد و به محضی که اطلاعات بیشتری به دست بیاد ما رو هم در جریان میذاری. قبل از پایان برنامه اجازه بدید دوباره بریم به لامبرتون در کارولینای شمالی، جایی که رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ در بین طرفدارانش در حال سخنرانی هست. در این 10 روز باقی مانده تا 13 آبان و انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، ایالت‌های کلیدی مثل همینجا کارولینای شمالی، فلوریدا، ویسکانسین، پنسیلوانیا صحنه آخرین نبردها بین دونالد ترامپ و جو بایدن خواهد بود. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.